غذای امروز ما سبزی پلو با ماهیچه هستش. سلام دوستان عزیز، به آشپزخانه 1001 شب ما خوش آمدید. میخوام امروز طرز تهیه سبزی پلو با ماهیچه رو خدمت شما عرض کنم. من این سبزی پلو رو برای 5 نفر در نظر گرفتم. من این سبزی رو قبلا پاک کردم و شستم و خرد کردم و آماده است. سبزی پلو شامل تره، گشنیز، جعفری، شیوید. اگر که سیر تازه داشتین که بهتر از سیر تازه استفاده کنید، اما اگه سیر تازه نداشتین چند تا سیر کوچولو میتونین توش خرد کنید همطور که ملاحظه میکنین. من در اینجا سیر ریختم. خب همطور برنج، پیاز، ادویه‌جات شامل نمک، فلفل قرمز، فلفل سیاه و زردچوبه هست و 2 عدد ماهیچه گذاشتم. ما برنجی که استفاده میکنیم هر چقدر که برنج ساده استفاده میکنیم برای سبزی پلو یه مقداری به اندازه نصف پیمانه کمتر برنج ساده رو خیس میکنیم. خب حالا بریم که شروع کنیم. خب دوستان عزیز، من پیازمو سرخ کردم و حالا میخوام ماهیچه ها رو باهاش یه تفت بدم. خب حالا ماهیچه هم بهش زردچوبه اضافه میکنیم، یه تفتی بکنیم زردچوبه هم باهاش، فلفل سیاه و کمی فلفل قرمز، دوستان عزیز همونطور که ملاحظه می‌کنیم من اینا رو تفت دادم. حالا یه مقدار آب ریختم توش و میخوام بذارم که بپزه. برنج سبزی پلومون رو ریختم تو آب جوش، داره غل میخوره. بعد از اینکه به اندازه‌ای که لازم بود پختش اونو آبکش میکنم و با سبزی پلویی که قبلا خرد کردم و آماده کردم مخلوط میکنم و دمش میذارم. حالا ما برنجمون رو آبکش میکنیم. کمی توش نمک میزنیم، مقدار آب میگیریم. کمی روغن میریزیم تهیه‌مون. خب من یه مقدار روغن ریختم کف قابلمه که برای تهیه‌اش هست که نسوزه و یه کمی زعفرون که از قبل آب کردم بهش اضافه میکنم که تهیه‌مون خوش رنگ بشه. حالا برنجمون رو بهش اضافه میکنم. من برای اینکه سبزی پلومون رو با ماهیچه دارم درست میکنم یه مقدار برنجمو هم دون برداشتم به خاطر که بهش سبزی اضافه میشه، همین که از آب ماهیچه بهش به جای آب روغن استفاده میکنم. حالا میذارم تا دم بکشه. خب من چون سبزی پلومو با ماهیچه درست کردم یه مقدار از این آب ماهیچه رو به جای آب روغن در این سبزی پلومون اضافه میکنم. خب دوستان عزیز همونطور که ملاحظه میکنین غذای ما حاضر شده. سبزی پلوی ما با ماهیچه است. این حاضر شده. امیدوارم که اینو بپزین و خوردنش لذت ببرین. دوستان عزیز فراموش نکنین که کانال ما رو سابسکرایب کنین و از کانال های دیگه آموزشی ما دیدن کنین و برای ما کامنت بذارین. خوشحال میشیم که با ما در تماس باشین. تا برنامه دیگه و غذای دیگه، خدا نگهدار.